مرگ هاله صحابی و اعتراض شیرین عبادی و 4 سازمان مدافع حقوق بشر به مسئولیت از مجازات. اعطای جایزه بین المللی چماق به غلام حسین محسنی اژه‌ای. و تحسن زنان فوتبالیست محروم از مسابقه در برابر کمیته ملی المپیک ایران. سلام، من مهشید ندیری هستم، میزبان شما در برنامه این هفته زن امروز. شیرین عبادی و 4 سازمان مدافع حقوق بشر فراخوانی برای مبارزه با مصونیت از مجازات و اعزام فوری گزارشگر ویژه سازمان ملل به ایران منتشر کردند. شیرین عبادی، کمپین بین المللی حقوق بشر در ایران، فدراسیون بین المللی جامعه های حقوق بشر، جامعه دفاع از حقوق بشر ایران و گزارشگران بدون مرز، کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل متحد و شورای حقوق بشر را به اتخاذ موضع جدی در برابر به نوشته این فراخوان جنایات سیاسی در ایران و حفظ امنیت و حقوق مردم فراخواندند. در این فراخوان ضمن تاکید بر عدم استقلال قوه قضاییه به مرگ مشکوک هاله صحابی در تاریخ 11 خرداد اشاره شده. در ادامه برنامه امشب درباره جزئیات مرگ هاله صحابی، فعال ملی مذهبی و از اعضای گروه مادران صلح و برخی از واکنش‌ها به اون برای شما بیشتر خواهیم گفت. اما قبل از اون، روز سه‌شنبه این هفته اعضای تیم فوتبال بانوان ایران در برابر کمیته ملی المپیک تحسن کردند و خواستار ملاقات با ابراهیم افشارزاده، دبیرکل کمیته ملی المپیک شدند. این تحسن در اعتراض به محرومیت تیم ملی فوتبال بانوان در بازی‌های مقدماتی المپیک لندن که به دلیل پوشش اونها صورت گرفت. فدراسیون جهانی فوتبال، فیفا، شکایت فدراسیون فوتبال ایران رو به خاطر جلوگیری از برگزاری مسابقه تیم ملی فوتبال دختران رد کرد. فیفا اعلام کرد مقام‌های ایرانی پیش از مسابقه کاملا مطلع بودند که استفاده از پوشش سر به گونه‌ای که گردن را بپوشاند با ایمنی بازیکنان مغایرت دارد و ممنوع است. روز جمعه گذشته 13 خرداد ماه قرار بود تیم ملی فوتبال بانوان ایران با تیم اردن بازی کنه که بنا به تصمیم ناظر بحرینی این مسابقه به دلیل پوشش بازیکنان تیم ایران برگزار نشد و تیم ایران بازنده اعلام شد. در استودیو همراه من همکارم علی عمادی هست. علی، اینجور که در این خبری که من گفتم، فیفا گفته بود که ما قبلا به ایران گفته بودیم و ایران مطلع بود از این برسه. که نمیتونن با این پوشش بازی بکنن. داستان چی بوده؟ طبق 2 ایمیلی که برای فدراسیون فوتبال ایران فرستاده شده، یکیش برای تمامی فدراسیون ها عضو بوده و یکی برای ایران مختص روز 7 و 12 ماه مارس میلادی، از ایران خواسته شده بود که لباس‌های فوتبال بانوان رو اصلاح بکنه. از سال 2007 هم فیفا این قانون اصلاح لباس‌ها رو گذاشت و از 4 ماه پیش برای آقایون هم استفاده از لباس‌های یقه اسکی زیر لباس‌های فوتبال در واقع جلوگیری کرد، به خاطر اینکه خطر خفگی اتفاق می‌افت. اما این ایمیل‌ها برای اصلاح لباس ایران بوده و ایران هم در واقع این ادعا رو داشته که این لباس ها رو اصلاح کرده. در اون نامه اعتراض‌آمیزی که آقای کفاشیان برای فیفا فرستاد این هفته، توش قید شده که ما این لباس ها رو اصلاح کرده بودیم، دور اول مقدماتی المپیک 2012 لندن با لباس های اصلاح شده بازی کردیم و این لباس ها اصلاح شده بوده و ناظر بحرینی. یعنی اون بازی هایی که در کجا انجام شده بود؟ بازی های قبل، دوره قبلی که انجام شد و ایران مسابقه داد و موفق شد که ببره که به مرحله دوم برسه، این اصلاح انجام شده بوده و الان خانم تقوی، سوسن تقوی، ناظر بحرینی نمیدونسته که جلوگیری کرده از این مسابقه. بله. اما قصه لباس های ایران و مشکلش با فیفا برمیگرده به مسابقات اولین دوره رقابت‌های المپیک نوجوانان 2010 که تو سنگاپور برگزار شد و آقای سبلاتر اون موقع از این نوع لباس‌ها ایراد گرفت. اون موقع گفته شد که لباس‌ها همراه تیم به سنگاپور
فرستاده نشده و اونها مجبور شدن که اونجا لباس رو تهیه بکنن و با مقنعه بازی بکنن. سبلاتر ناراحت بود از اینکه این قانون چهارم فیفا رعایت نشده. اونجا رایزنیایی که شد بین آقای بهرام افشارزاده رئیس دبیر کمیته ملی المپیک و آقای محمد علی بودی که رئیس کمیته ملی المپیک بودن، اونجا صحبت کردن، ایشون راضی کردن و اونها در تصاویرش هم هستش که لباس در واقع تیم ملی نوجوانان زیر 15 سال ایران با کلاهی هستش که گردن و گوش آزاد هست طبق قانون فیفا. اما این اتفاق نیفتاد و خانم وقتی که این تیم برگشت از سنگاپور، خانم مرضیه تکه اکبرآبادی معاون ورزش بانوان سازمان تردودنی گفتش که ما باید اون پوشش مورد نظرمون که با شعائر اسلامی و ایرانی ما تطابق داره رو حفظ میکردیم و ناراحت بود از اینکه چرا این در واقع به قانون فیفا گردن گذاشتن و قبول کردن که کلاهی باشه که گردن و گوش‌ها آزاد هست، که این دفعه رعایت کردن و خب باعث شد که ایران محروم بشه. ایشون در واقع میخوام اینو بگم که خانم اکبرآبادی به قیمت از دست دادن شانس این بچه‌ها، شانس تیم ملی بزرگسالان ایران در واقع از رسیدن به مرحله بعدی المپیک، مرحله بعدی رقابت انتخابی المپیک، پافشاری ایشون بر روی اینکه باید از مقنعه استفاده بشه و تو عکس ها هم که منتشر شده مشخص هستش که این لباس ها اون کلاه مورد نظر فیفا که توافق شده نیست و اگر اون ایمیلی هم که فرستادن واسه فدراسیون فوتبال که اصلاح بشه، این اصلاح صورت نگرفت و رد قانون چهارم فیفا هست. علی، این که گفتی شانس گرفته شده از بچه های فوتبالیست، زنای فوتبالیست، این شانس چقدر بود؟ یعنی اگر این اتفاق نمی افتاد و بچه ها بازی میکردن چی میشد؟ خب قطعا رسیدن تیم ملی ایران به المپیک اتفاقی که نیفتاده و خیلی هم شانسش خیلی کم بود که ایران بتونه جواز حضور در المپیک رو پیدا بکنه، اما همین که در مراحل دوم و سوم حضور داشته باشه تیم ملی میتونست زمینه‌ای بشه برای رقابت‌های قهرمانی آسیا، زمینه‌ای بشه برای بهتر هماهنگ‌تر شدن تیم ملی بانوان. اما یه مطلب دیگه خیلی کوتاه، فقط اینکه واکنش بچه‌ها این بود که بعد از اعلام این قضیه وسط زمین نشستن و گریه کردن. خب واکنش طبیعی بوده، اون حقی ازشون گرفته شده بود. سه تا دختر فوتبالیست تیم اردن هم با حجاب بودن و اختیاری تصمیم گرفتن روی نیمکت بشینن و وقتی که ناظر بازی گفتش نمیتونن با این حجاب بازی بکنن، خب اونها تصمیم گرفتن که مقنعه‌شون رو بردارن. این حجاب اختیاری بوده، اما خب تیم ملی فوتبال بانوان ایران این شانس رو نداشته که خودش انتخاب بکنه بازیکنانش و قطعا من نمیدونم چطور تو ایران این مطلب رو بهش یک با خوشحالی ازش یاد میکنم، برغم این که حتی اسطوره‌های فوتبال ایران، پیشکسوتا و فوتبالیست حتی علی دایی از این مطلب ابراز ناراحتی میکنه که گریه کردن و حذف تیم ایران در واقع جای خوشحالی نداره. ممنون از گزارشت و حضورت در برنامه زنده امروز علی عمادی. ممنون. الان که نه، اینو نگیش. الو. هفته گذشته روز سه‌شنبه دانشجویان دانشگاه فردوسی مشهد دومین تجمع اعتراضی خود رو در مورد ضرب و شتم و تجاوز جنسی به یک دختر دانشجو در محوطه این دانشگاه برگزار کردند. به گزارش دانشجو نیوز، مسئول روابط عمومی دانشگاه در جمع دانشجویان معترض حاضر شد و ادعا کرد که مشکلی پیش نیامده و دانشجوی مضروب تنها زمین خورده و صدمه دیده است. دکتر سید موسوی پیشتر گفته بود یک دختر باید حجابش را رعایت کند تا در امنیت به سر برد و چنین مشکلاتی رخ ندهد. جمعه گذشته یکی از دانشجویان دختر ساکن خوابگاه دانشگاه فردوسی توسط افرادی ناشناس مورد ضرب و شتم و تجاوز قرار گرفته و در محوطه دانشگاه رها شده بود
بر اساس گزارش‌های دانشجو نیوز، اطرافیان و دوستان این دانشجو تحت فشارهای نهادهای امنیتی و مسئولان دانشگاه هستند تا درباره حادثه پیش آمده سکوت کنند و حتی برخی از آنان مجبور به ترک مشهد در روز اول امتحانات شدند. و یک خبر بشنوید از یک کودک آزاری در شیراز. یک پسر بچه 3.5 ساله توسط مرد مورد علاقه مادرش ربوده و شکنجه شد. شدت شکنجه به حدی بود که به گزارش خبر آنلاین کودک قادر به راه رفتن نبود و به گفته پزشکی قانونی بخشهایی از موهای سر این کودک از ریشه کنده شده بود. مادر این پسر بچه که به دلیل اعتیاد شوهرش قصد جدایی از وی رو داشت، به طور موقت سرپرستی پسرش رو عهده‌دار بود. هم اکنون مردی که گفته است قصد ازدواج با مادر این کودک را داشته، به اتهام آدم ربایی و کودک آزاری در بازداشت موقت است. مادر کودک نیز به اتهام رابطه نامشروع و سهل‌انگاری در نگهداری از کودک با صدور قرار و سپردن وثیقه آزاد شد. همچنین روز جمعه گذشته باربود، پسر بچه‌ای که توسط پدر معتاد به شیشه‌اش به آتش کشیده شده بود، بعد از 18 روز فوت کرد. تدوین لایحه حمایت از کودکان و نوجوانان در دولت در دست بررسی است. فاطمه بوداقی، معاون حقوقی رئیس جمهوری، با اعلام این خبر به خبرگزاری مهر گفت این لایحه پس از تدوین برای تصویب و اجرایی شدن به مجلس شورای اسلامی فرستاده میشه. به گفته او علاوه بر تعیین وظایف سازمان‌های مرتبط با کودکان و نوجوانان، بازنگری در مجازات نقدی برای کودک‌آزاری و مراقبت از کودکان توسط نهادهای امنیتی، نهادهای حمایتی از موارد تازه‌ای است که در این لایحه مورد توجه قرار گرفته. همچنین خبر آنلاین از قول مخبر کمیسیون حقوقی و قضایی مجلس نوشته است در لایحه دولت وضعیت کودکان خیابانی و کار و وضعیت کودکانی که به دلیل نداشتن سرپرست از خدمات محروم میمانند نیز مورد بحث قرار گرفته است. امین حسین رحیمی گفت کمیسیون حقوقی و قضایی مجلس به محض دریافت لایحه از دولت بررسی اون رو در اولویت قرار خواهد داد. اما خبری هم در زمینه پزشکی و بهداشت بشنوید. به گفته یک متخصص مغز و اعصاب در ایران، بیماری‌های مغز و اعصاب در کشور افزایش یافته است. دکتر فرامرز امیری، استادیار دانشگاه علوم پزشکی تهران گفت با توجه به افزایش هرم سنی جمعیت ایران، شیوع برخی از بیماری‌ها از جمله بیماری‌های مغز و اعصاب نسبت به گذشته بیشتر شده است. همراه هستیم با دکتر شیده رضایی در استودیو با خبرهای پزشکی و بهداشتی بیشتر. شیده، مدتی است که درباره اپیدمی ایکولای صحبت میشه که بیشتر در اروپا رواج داره. درباره این اپیدمی بگو که اصلا چیه داستان؟ این اپیدمی که میشه از اونچه که تصور میشه طول کشیده، محشید جان، از اواخر ماه می شدت پیدا کرد. از 22 ماه می سازمان جهانی بهداشت نسبت به اون هشدار داد. گزارش کمیسر بهداشتی اتحادیه اروپا در ماه می گذشته گفته که تا به حال 2600 نفر به این عفونت روده‌ای مرموز مبتلا شدن و دلیل اون هم یک زنجیره نادر میکروب ایکولای بوده که گفته میشه از طریق سبزیجات آلوده مثل خیار، کاهو، گوجه فرنگی و جوان های غلات و حبوبات مثل ماش منتقل شده. این عفونت تا امروز باعث مرگ 26 نفر شده که تمامی قربانیانش هم ساکن آلمان بودن یا به تازگی به آلمان سفر کرده بودن و حقیقتا یک شرایط غیر عادی رو در سرتاسر اتحادیه اروپا و جهان به وجود آورده و موجب نگرانی های در مورد ایمنی و سلامت مواد غذایی، خصوصا وارداتی که از کشورهای اروپایی و واردات مواد غذایی که از اروپا میشه شده. و علاوه بر اون خطر انتشار این بیماری از طریق میکروب به کشور سالس، از طریق یه فرد آلوده‌ای که به یک کشور دیگه سفر کنه، اروپا رفته باشه، اسپانیا، آلمان رفته باشه و بیاد به یک کشور دیگه سفر کنه هم خیلی وجود داره. حالا این راه‌هایی که این آلودگی، انتقال آلودگی صورت میگیره رو شیده دربارش بیشتر بگو و در مورد خود همین این ایکولای، در مورد این میکروب. ببین، خود ایکولای یه میکروب روده‌ای، اسم کاملش اشرشیا کولیه و میکروبیه که بیشترین انواع چند گونه داره، غیر بیماریزاست و یه جزئی از در واقع میکروبای طبیعی یا فلور نرمال دستگاه گوارش انسان هست، اما انواع بیماریزا هم داره. به طور معمول انواع بیماریزاش موجب مسمومیت‌های غذایی میشن. مسمومیت غذایی هم به خودی خود خطرناکه و نمیخوام اونو کم اهمیت تلقی کنم، اما ولی حداقل باعث مرگ نمیشه معمولا.
نمیشه. آره. بله. اما این زنجیره باکتری جدید که موجب این اپیدمی جدید شده، یه نوع جهش یافته از میکروب ایکولای که علاوه بر تهاجم به دستگاه گوارش به نسج کلیه در واقع حمله میکنه و باعث نارسایی حاد کلیوی میشه و همولیز یا متلاشی شدن سلولهای قرمز خون و بالا رفتن اوره یا اورمی رو باعث میشه و باعث میشه که مریضاش در واقع نیاز به دیالیز پیدا کنن و اینکه خیلی وقتا قبل از اینکه به دیالیز برسن متاسفانه فوت شدن. خب حالا از راههای پیشگیری هم بگو برامون نشیده. متاسفانه اتحادیه، یعنی مسئله اصلی که تو همین نشست سه روز قبل بود برای اتحادیه اروپا و سازمان جهانی بهداشت گذاشته بودن، به دلیل اینکه منشأ آلودگی هنوز دقیقاً مشخص نیست، منبع عفونت ناشناخته، پیشگیری از انتشارش مقدار سخت شده چون نمیدونن اصلا از کجا اومده. میگن جوانه ماش، میگن خیار، میگن کاهو، ولی هنوز نتونستن 100% کنن. به همین دلیل خب سازمان جهانی بهداشت وارد عمل شده، از دو روز پیش بازرساش گسیل که از دو هفته پیش بازرساش گسیل کرده، از دو روز پیش اعلام کرده که اپیدمی رو دارن کنترل میکنن. اما تا به هر حال تا قبل از اون شستن دست ها در هر نوبت قبل از خوردن غذا و قبل از آماده کردن مواد غذایی حتما لازمه و 100% باید رعایت بشه و پختن کامل سبزیجات، سبزیجات خام به هیچ عنوان نباید خورده بشه. اما شیده حالا در ارتباط با بینندگان ما که به هر حال در بیشتر در ایران هستن، چقدر باید نگران این بیماری باشن که در ایران ممکنه شیوع پیدا بکنه؟ ببین در حال حاضر نه در ایران نه در کشورهای همسایه گزارشی از این بیماری مشاهده نشده، حتی ترکیه که کشور اروپایی آسیایی در واقع حساب میشه. اما واقعیتش اینه در دوران جهانی شدن، در عصر ارتباطات، به هیچ عنوان نمیشه رو این مسائل اینجوری حساب کرد که شما ممکنه از این بیماری مسموم باشی. کافیه یک نفر مسافرت کنه، کافیه، و ما میدونیم که در ایران میوه ها و سبزیجات وارداتی وجود داره. اینکه اساسا از اروپا یا اسپانیا بیاد نمیدونم، گفته نشده، ولی وجود داره و ممکنه همونا آلوده باشن. اگه فرصت داری من فقط بگم که شاید کمتر از 30 ثانیه همون 30 ثانیه میگم چه علامتاش یک علائم عمومی مسمومیت غذایی ممکنه باشه، ولی غیر از اینها اگر کلیه رو درگیر کنه، پف دور چشم، پف اندام ها و بیحالی، کمخونی. بله ممنون از گزارش این هفته از دکتر شیده رضایی. متشکرم. احمد رضا رادان جانشین فرماندهی نیروی انتظامی ایران میگوید از 25 خرداد طرح مقابله با بدپوششی در همه جا تشدید میشود. به گزارش خبرگزاری مهر، احمد رضا رادان گفته است در این طرح بدحجاب ها سابقه دار میشوند، با تولید کنندگان لباس های زننده برخورد میشود و با سگگردانی در معابر عمومی نیز برخورد میشود. پیشتر رئیس پلیس تهران گفته بود علاوه بر بدحجابی برای زنان، بدپوششی و بدآرایشی برای مردان هم داریم. حسین ساجدینیا همچنین از طرح برخورد با بدحجابی توریست ها هم خبر داده بود. اما به گفته احمد رضا رادان، لباس تنگ برای زنان و مردان، روسری هایی که از دو طرف موی زنان پیدا باشد، مانتوهای کوتاه، لباس های زننده و نمادهایی که نشان دهنده جریان های انحرافی و گروه های شیطان پرستی است برای مردان جزء ملاک های بدپوششی است و با آنها برخورد می شود. او همچنین از طرح پلیس پاک و همکاری پلیس راه در مبارزه با بدحجابی خبر داد و با این حال احمد رضا رادان بخشی از سخنان رئیس پلیس تهران رو هم تکذیب کرد. رئیس پلیس تهران روز دوشنبه به خبر آنلاین گفته بود تعداد زنان خیابانی در تهران به 100 نفر نمی‌رسد.
خب همونطور که در ابتدای برنامه گفتم، در اینجا گزارش‌های بیشتر در ارتباط با مرگ هاله صحابی با گذشت بیش از یک هفته از مرگ مشکوک وی. خانم هاله صحابی فعال ملی مذهبی و از اعضای گروه مادران صلح، واکنش‌ها و اعتراض‌ها همچنان ادامه داره. هاله صحابی روز 11 خرداد ماه در مراسم خاکسپاری پدرش عزت الله صحابی در لواسان تهران درگذشت. رسانه‌های دولتی علت مرگ وی رو ایست قلبی در اثر ناراحتی و گرمی هوا اعلام کردند، در حالی که به گفته شاهدان عینی هاله صحابی در درگیری با ماموران امنیتی که مانع برگزاری مراسم بودند مورد ضرب و شتم قرار گرفت و کشته شد. هاله صحابی در میان بهت و حیرت حاضران در مراسم خاکسپاری پدرش درگذشت. زنهای بی خاطره، بی حافظه، بی آرزو، مستنگ میشیم. بدن هاله در همان روز درگذشت در تاریکی شب در گورستان لواسانات به خاک سپرده شد. بعد از مراسم خاکسپاری که با حضور گسترده ماموران امنیتی و تعدادی اندک از نزدیکان برگزار شد، اجازه برگزاری هیچ مراسم دیگری نه برای سوم و نه هفتم هاله صحابی داده نشد. روز سه‌شنبه گذشته همزمان با هفتم هاله صحابی و در اعتراض به نحوه مرگ وی، ستاد برگزاری بزرگداشت هفتمین روز شهادت هاله صحابی که توسط گروهی از فعالان دانشجوی تهران تشکیل شده، از شهروندان خواسته شده بود تا روبروی دفتر سازمان ملل متحد تجمع سکوت برگزار کنند. این تجمع به دلیل محاصره ساختمان سازمان ملل توسط نیروهای امنیتی برگزار نشد. در ژنو و همزمان با 17 اجلاس شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد، تعدادی از فعالان حقوق بشر در مقابل ساختمان سازمان ملل تجمع کردند. حسن نایب هاشم، عضو شورای مرکزی سازمان فدائیان خلق ایران، نیز در جلسات جانبی این اجلاس به طرح موضوع مرگ هاله صحابی پرداخت. روز یکشنبه 15 خرداد، زندانیان سیاسی زن زندان اوین در بیانیه‌ای خواهان شناسایی و مجازات عاملان به نوشته آنها شهادت هاله صحابی شدند. بیش از 700 نفر از فعالان دموکراسی خواه و فعالان زنان نیز بیانیه‌ای در اعتراض به نحوه کشته شدن هاله صحابی منتشر کرده و نوشتند که امروز روز تسلا نیست، روز اعتراض است. جمعیت زنان مسلمان نواندیش نیز در بیانیه‌ای ضمن تسلیت به خانواده صحابی، خواهان برخورد سریع و صریح قانونی با این مسئله شدند. سازمان عفو بین الملل در بیانیه‌ای درباره مرگ هاله صحابی اظهار نگرانی کرده که دخالت نیروهای امنیتی مستقیماً و یا به صورت غیر مستقیم باعث مرگ او شده باشد. وزارت خارجه آمریکا نیز یک روز پس از مرگ هاله صحابی از دولت جمهوری اسلامی خواست تا درباره چگونگی مرگ وی تحقیق کند. گزارشگران بدون مرز و بسیاری از سازمان‌های مدنی و نهادهای حقوق بشری همچنین خواهان تشکیل دادگاهی عادلانه با حضور هیئت منصفه برای رسیدگی و پیگرد مباشرین و عامرین مرگ هاله صحابی شدند. برخی از فعالان سیاسی و ملی مذهبی از جمله هدا صابر، امیر خسرو دلیرسانی، پیمان عارف، شاهین زینعلی، جواد علی خانی و آرش صادقی نیز در اعتراض به مرگ هاله صحابی دست به اعتصاب قضا زده و خواستار تشکیل کمیته حقیقتیاب در مورد نحوه کشته شدن وی شدند. هاله صحابی تا چند روز پیش از مرگش چهره‌ای نچندان سرشناس بود. با آنکه از فعالان ملی مذهبی، عضو مادران صلح، فعال حقوق زنان، پژوهشگر دینی، روزنامه‌نگار و نویسنده بود و محکومیتش در زندان رو می‌گذروند، اما نامش در میان نام‌های مشهور فعالان قرار نداشت. خاطرگویی‌های همکاران و آشنایان هاله پس از مرگش دلیل این امر رو روشن می‌کنه. هاله صحابی اهل خودنمایی نبود. به خاطر فعالیت‌هایش توقع و چشم داشتی نداشت و با تمام وجود به روش‌های مسالمت‌آمیز معتقد بود، هرچند که خود قربانی خشونت شد. کوروش صحتی نگاهی داره به زندگی و مرگ هاله صحابی. بابا من همیشه میگفتش که اون جنبش ملت ایران، جنبش سبز ملت ایران احتیاجی به سر نداره، چون خودشون همه سرن. هاله صحابی متولد سال 1336 تهران، مادر سه فرزند به نامهای آمنه، آسیه و یحیی، و از فعالان شورای فعالان ملی مذهبی ایران بود. وی در این حال قرآن پژوه، همکار مطبوعاتی نشریه چشمانداز ایران، از فعالان حقوق زنان در ایران و عضو مادران صلح بود. هاله صحابی مخالف تبعیض علیه زنان بود و تلاش می‌کرد
قرائت متفاوتی از اسلام و قرآن در ارتباط با حقوق زنان ارائه بدهد. خانم صحابی با استناد به قوانین اسلام ولی با تأکید بر لزوم به روز رسانی آنها می گفت که باید حق الارث زنان و مردان برابر باشد و به عنوان یک نواندیش دینی معتقد بود که زن در قرآن از منزلت بالایی برخوردار است. حاله صحابی در جریان حوادث پس از انتخابات جنجال برانگیز خرداد 88 در 14 مرداد ماه 88 و در روز تحلیف محمود احمدی نژاد مقابل مجلس شورای اسلامی در میدان بهارستان تهران بازداشت و روانه زندان شد. وی پس از بازداشت موقت در شعبه 26 دادگاه انقلاب تهران محاکمه و به اتهام تبلیغ علیه نظام از طریق حضور مکرر در تجمعات غیرقانونی و اخلال در نظم به 2 حبس محکوم گردید. 2 پیش حاله صحابی توانست با استفاده از مرخصی به ملاقات پدر بیمارش عزت الله صحابی، چهره شناخته شده سیاست ایران در نیم قرن گذشته برود. فقط میخواست که جوونا راه خشم خودشون رو فرو بنشونن و راه خشونت رو پیش نگیرن. مطمئنن این مظلومیت ملت ایرانه که آخرش پیروزشون میکنه. عزت الله صحابی که بر اثر سکته مغزی در حالت کما در بیمارستان به سر می برد روز 10 خرداد ماه درگذشت و 1 پس از آن حاله صحابی در جریان مراسم تشییع جنازه پدرش جان باخت تا 1 بیشتر جدایی از پدر را نبیند. مسئولین جمهوری اسلامی دلیل مرگ وی را طبیعی و بر اثر شوک وارده به خاطر مرگ پدرش، سابقه بیماری قلبی و گرمای هوا دانستند. اما برخی از سایت‌های مخالفین دولت در گفتگو با چند شاهد عینی گفتند که حاله صحابی در حالی که عکسی از پدر تازه درگذشته‌اش را در دست داشت مورد حمله و ضرب و شتم ماموران امنیتی قرار گرفت، نقش بر زمین شد و هرگز برنخاست. کوروش صحتی، صدای آمریکا. این بخش از برنامه چند خبر بشنوید درباره زنان در دیگر نقاط جهان. برای نخستین بار یک زن به مقام سردبیری ارشد روزنامه نیویورک تایمز رسید. جیل ابرامنسون 57 ساله از 6 سپتامبر امسال کارش رو در نیویورک تایمز، یکی از معتبرترین روزنامه‌های جهان، آغاز می‌کنه. جیل ابرامنسون سالها در واشنگتن گزارش‌های افشاگرانه منتشر می‌کرد. و شهرزاد رفعتی، مدیر عامل شرکت برادبند تیوی، یکی از خلاق‌ترین آدم‌های دنیای تجارت است. اخیراً فست کمپانی فهرست 100 نفره از خلاق‌ترین‌های دنیای تجارت رو منتشر کرده که شهرزاد رفعتی یکی از اونهاست. شهرزاد و شرکت برادبند تیوی نرم افزاری طراحی کرده که محتوای ویدیوهای مشمول کپی رایت رو که در یوتیوب یا هر فضای اینترنتی دیگه آپلود شده باشه تشخیص میده. و امینه عرف، وبلاگ نویس سوریه‌ای آمریکایی، روز دوشنبه گذشته در سوریه ربوده شد. او که با نام امینه عبدالله نویسنده وبلاگی با عنوان یک دختر همجنسگرا در دمشق بود، به گفته شاهدی عینی که نخواست نامش فاش بشه، در راه رفتن به جلسه‌ای در شهر دمشق توسط 3 مرد مسلح ربوده شد. خانواده او میگویند از دوشنبه شب خبری از او ندارند و به دلیل وجود بیش از 18 گروه امنیتی در سوریه نمیدانند چه سازمان یا گروهی او را دستگیر کرده است. سال روز تولد ایزودورا دانکن، یکی از بزرگترین و تأثیرگذارترین رقصندگان تاریخ بود. مؤسسه ایزودورا دانکن در نیویورک هر سال روز تولد او رو جشن میگیره. امسال گروهی از رقصندگان این مؤسسه با روسری که نماد ایزودورا بود به اجرای رقص پرداختن. ایزادورا مرزها و چارچوب‌های رقص رو در زمان خود شکست و رقص مدرن رو پایه‌گذاری کرد. ای
Isadora was born in San Francisco. ایزادورا دانکن در سان فرانسیسکو به دنیا اومد. او خیلی زیبا تولدش رو توصیف میکرد. ایزادورا میگفت من از دریا به وجود اومدم و تمام اتفاقات زیبای زندگی من وقتی اتفاق افتاد که من با دریا بودم. این جمله زیبا و تأثیرگذاری در زندگی ایزادورا بود. او خیلی تحت تأثیر امواج دریا بود و تمام طول زندگیش طبیعت الهام بخش او در هنرش بود. ایزادورا در سال 1978 به دنیا آمد و در سال 1927 درگذشت. من ایده های زیادی درباره کلاس رقص، طراحی رقص برای سنهای مختلف داشتم. و مدیر مدرسه‌ای که باهاش کار می‌کردم انگار می‌خواست مشعل دستش رو به کس دیگه‌ای بده و من اون رو گرفتم و مؤسسه ایزادورا دانکن رو راه اندازی کردم. من مؤسسه‌ای می‌خواستم با آرشیوی از کارهای ایزادورا و کلاس‌های بر اساس ایده‌ها و آموزش‌های ایزادورا و محلی برای اجرای رقص و من مؤسسه رو راه اندازی کردم. Then it dawned on me that with all the touring I've done, با وجود برنامه‌های زیادی که درباره ایزادورا در نیویورک در برادوی می‌دیدم، احساس می‌کردم یک چیزی توی نیویورک کمه و تصمیم گرفتم روز تولدش رو جشن بگیرم. جشنی که درباره زندگی او صحبت بشه و البته با اجرای رقص. I created a new work which we're going to be a work in progress that I'm going to show at the end. Because this work does not die with. برای تولد ایزادورا رقص جدیدی رو طراحی کردم. به نظر من رقص ایزادورا از بین نرفته. برای من خیلی زنده است و دائما میشه اون رو گسترش داد. درست مثل اینکه درونش قنچه هایی وجود داره که میشه اونها رو شکوفا کرد. She was born and raised in San Francisco and then a little bit in Oakland. ایزادورا در سان فرانسیسکو به دنیا آمد و مدتی هم در اوکلند بود. ولی وقتی نوجوان بود بیقراری میکرد. برای تکمیل آموزش رقص به شیکاگو رفت و بعداً به نیویورک. ولی باز هم بیقرار بود. همه به او میگفتن تو باید به اروپا بری. تو متعلق به اروپا هستی. او به لندن رفت و با هنرمندان زیادی آشنا شد. با کسایی که هنر اون رو میشناختن و درک میکردن. Ended up in Paris looking at all the Greek and بعدها به پاریس رفت، جایی که غرق در هنر یونان و روم شد و او رو به آتن کشون که بیشترین تأثیر رو بر او و هنرش گذاشت. She settled in Germany. ایزادورا به آلمان رفت، جایی که به گفته خودش رویاهاش به حقیقت پیوست و مدرسه رقص خودش رو با 20 دختر و 20 پسر شروع کرد. او بعدها به پاریس و شوروی رفت و مدتی هم در اونجا زندگی می‌کرد. او دائما در حال سفر بود، جایی رو که دوست داشت زندگی میکرد و در زمان خودش مثل مردها زندگی میکرد. او عقاید بزرگی درباره زندگی داشت. معتقد بود تو میتونی مالک زندگی خودت باشی. هنر ایزادورا رو میشه در طبیعت دنبال کرد. او طبیعت رو مطالعه میکرد، باد رو مطالعه میکرد که چگونه درختان رو تکون میده. او تمام مرزها رو در رقص و هنرش در هم شکست. ایزادورا در دوره ویکتورین زندگی میکرد، دوره ای که زنها دست ها گردن و پاهاشون رو میپوشوندن و ایزادورا بازوانش رو و پاهاش رو باز کرد و این برای همه شوک بود. من فکر میکنم اون مقاومت میکرد. اما هرچه که گذشت مردم رو بیشتر تحت تأثیر قرار میداد با نمایش زیبایی که در طبیعت انسان وجود داشت، با صداقتی که در حرکاتش وجود داشت، با نمایش سادگی و غریزه. تحقیقات برای شناسایی هویت اصلی مونالیزا، اعتراض زنان تنفروش به محدودیت آزادی‌های فردی و کنسرت موسیقی کلاسیک ویژه کودکان و مادران باردار در گزارش گرد جهان با زنان. تحقیقات برای شناسایی هویت اصلی مونالیزا. اگرچه تابلوی مونالیزا یکی از مشهورترین نقاشی‌ها در دنیاست، اما هنوز هویت صاحب اصلی این چهره در حاله‌ای از ابهام قرار دارد.
قرن‌هاست که محققان در تلاش برای پیدا کردن نام زنی هستند که در پشت این لبخند مرموز قرار گرفته. در حال حاضر نیز گروهی از محققان ایتالیایی در چهارچوب پروژه تحقیقاتی در صومعه متروکی در فلورانس در تلاشند تا ضمن بازسازی چهره دانته الیگری، شاعر قرن 13 ایتالیا و جمع‌آوری استخوان‌های هنرمند مشهور گاراواجو، از راز مونالیزا پرده بردارند. می‌دونیم که نقاشی داوینچی یک تصویر واقع‌گرایانه از مدلش نیست، بلکه تصویری از برداشت و احساس درونی اونه. گرچه تصویر مونالیزا ترکیبی از مدل‌های متفاوته، اما به اعتقاد ما لیسا گراردینی سوژه اصلی نقاشی بوده. پیدا کردن اسکلت و بازسازی چهره او میتونه پایانی بر این راز و همچنین دهه‌ها اختلاف نظر میان مورخان و متخصصان آثار لئوناردو باشه. لئوناردو داوینچی تابلوی مونالیزا را در سال 1503 نقاشی کرد و تا پایان عمرش، یعنی سال 1519، به کار بر روی آن ادامه داد. تجمع و اعتراض تنفروشان در کره جنوبی به محدودیت‌های دولتی. حدود 400 نفر زن که اکثراً با کلاه بیسبال، نقاب و عینک‌های آفتابی بودند، با شعارهایی از قبیل ضمانت حق زندگی در محله تنفروشان سئول، پایتخت کره جنوبی جمع شدند تا به محدودیت‌هایی که اخیراً پلیس به آنان تحمیل می‌کند اعتراض کنند. حدود 20 نفر از این زنان که تنها لباس زیر به تن داشتند و صورت و بدنشان رنگ شده بود، حتی با ریختن مواد آتش‌سا بر روی خود قصد خودسوزی داشتند که با میانجیگری پلیس و تظاهر کنندگان دیگر از این کار جلوگیری شد. تن فروشی که در کره جنوبی کاری غیر قانونی است، به رغم همه محدودیت‌های دولتی در این کشور در حال افزایش است. تظاهرات اخیر درست یک هفته بعد از استقرار ماشین‌های پلیس در حوالی یکی از روسپی‌خانه‌ها و جریمه شدن افرادی که به این کار اشتغال دارند صورت گرفت. کنسرت اختصاصی موسیقی کلاسیک برای مادران باردار و نوزادانشون. در تاریک روشن سالن موسیقی رادولفینوم در پراگ و در میان نغمه‌های دلنشین ایر آتروبنا، خواننده سوپرانو و نوت‌های دلنواز پیانو، صدای گریه و خنده تماشاگرانی غیر معمول شنیده می‌شود. کودکان نوپایی که کنسرت برای آنان برگزار می‌شود. فکر اصلی این کار از مارکتا ویبودووا، مدیر آموزش فیلارمونیک است. او معتقد است که برای آموزش نسل آینده و آوردن افراد به سالن‌های موسیقی باید به مادران اندیشید. مادرانند که گوش دادن به موسیقی را به کودکان می آموزند. میدونین هر بار یه حس خیلی خوبی بود. عکس العمل جنین با ریتم موسیقی تطبیق داشت، مخصوصاً با صدای انسان. این حرکت خیلی احساس خوبیه. البته هنوز تأثیر موسیقی کلاسیک بر جنین داخل رحم به تایید علمی نرسیده. این کنسرت که از سال گذشته به طور هفتگی اجرا می شود، معمولاً در روزهای سرد و بارانی با استقبال بیشتری روبروست تا روزهای گرم و بهاری مثل امروز. بخش فارسی صدای آمریکا، واشنگتن. سازمان ارتباط جهانی زنان غلام حسین محسنی اژه‌ای، دادستان کل جمهوری اسلامی ایران رو برنده جایزه بین المللی چماق این سازمان اعلام کرد. این سازمان هر سال بهترین و بدترین قضات جهان رو که از نظر تأثیر مثبت یا منفی آرایشون در مورد عدالت جنسیتی انتخاب میکنه. شادی صدر، حقوقدان و مدیر سازمان عدالت برای ایران که یکی از سخنرانان مراسم اعلام برندگان جوایز بود، امشب از لندن همراه ما هستند. خانم صدر، خیلی خوش آمدید به برنامه زن امروز. خواهش میکنم خانم صدر، در ابتدا بفرمایید مختصری درباره فعالیت‌های سازمان ارتباط جهانی زنان. سازمان ارتباط جهانی زنان در واقع یک سازمان بین‌المللی فمینیستیه که مرکزش در مادرید اسپانیاست و پروژه‌ها و ابتکارات متعددی رو داره. جایزه در واقع جایزه‌ای که به قضات خوب و قضات بد
ضد زن ترین قضات و قضاتی که بهترین احکام رو به نفع زنان در سراسر جهان صادر می‌کنن یکی از پروژه‌های این سازمانه که با این ایده در واقع شکل گرفته که در کنار قوانین و تاثیرشون بر زندگی زنان در واقع در تمام کشورهای جهان این قضات نیز هستند که با صدور احکام عادلانه یا ناعادلانه بر زندگی روزمره زنان تاثیر می‌ذارن. بنابراین این سازمان در واقع هدفش از این جایزه اینه که قضاتی رو که احکام عادلانه در زمینه زنان صادر می‌کنن در عرصه جهانی معرفی کنه و همینطور قضاتی که احکام ضد زن صادر می‌کنن در عرصه جهانی سرافکنده و شرمنده بکنه. خب حالا چرا محسنی اژه‌ای به عنوان ضد زن ترین قاضی دنیا لقب گرفت و برنده جایزه شماخ شد خانم صدر؟ این در واقع آیت الله محسنی اژه‌ای دادستان کل ایران از بین تعداد بسیار زیادی کاندیدا امسال انتخاب شد به عنوان ضد زن ترین قاضی جهان به دلیل اینکه در سال گذشته در سال 89 دیوان عالی کشور ایران رأی رو صادر کرد که در اون حق طلاق زنان در ایران محدودتر از پیش میشد و در واقع تضمینی که زنان به دلیل شروط ضمن عقد داشتن تا حدود زیادی از بین میرفت. به این ترتیب که در واقع تا پیش از صدور این رأی اگر که زنی شوهرش همسر دیگری انتخاب می‌کرد و طبق شروط ضمن عقد میتونست این موضوع رو ثابت کنه میتونست طلاق بگیره، اما با صدور این رأی زن حتی اگه ثابت بکنه که شوهرش همسر دیگری اختیار کرده اگر خونه رو قبل از اون ترک کرده باشه فلمثل چیزی که خیلی خیلی طبیعیه زنی که باش مورد خشونت شوهرش واقع میشه و خونه رو ترک میکنه بعد اون آقا میره زن دیگه میگیره، حتی در این حالت زن دیگه حق طلاق نداره و این حکم در واقع اونقدر ناعادلانه بود که تونست توجه سازمان ارتباط جهانی زنان رو جلب کنه، ضمن اینکه تعداد بسیار زیادی رأی از در واقع سراسر دنیا جمع شد به نفع اینکه آقای محسن اژه‌ای به عنوان ضد زن ترین قاضی انتخاب بشه. نقش آقای محسن اژه‌ای در صدور این رأی به عنوان داستان هم همین سوالو می‌خواستم بپرسم که نقش ایشون واقعا چی بود در این داستان که ایشون رو انتخاب شد به عنوان برنده این جایزه؟ بله ببینید، چون دادگاه‌های مختلف احکام متفاوت صادر کرده بودند نسبت به این رأی، طبق قوانین ایران باید دیوان عالی به این موضوع دیوان عالی کشور رأی وحدت رویه صادر کنه. رأی وحدت رویه دیوان عالی کشور در حکم قانونه. در جلسه‌ای که برای تصمیم گیری درباره این موضوع که آیا زن در این شرایط حق طلاق داره یا نداره تشکیل شده بود، آقای محسن اژه‌ای به عنوان دادستان کل کشور در ابتدای جلسه اعلام کرده بودش که با اینکه زنان در این شرایط از حق طلاق محروم بشن موافقه. رأی موافق ایشون به محرومیت زنان از حق طلاق در روزنامه رسمی ایران چاپ شده بود و اینا اسناد و مدارکی بود که ما ارائه کردیم به عنوان اینکه چرا ایشون رو کاندیدا میکنیم برای جایزه ضد زن ترین قاضی جهان. بله، اما خانم صد، نقش شما و سازمان شما، سازمان عدالت برای ایران، در مطرح شدن تبعیض‌های جنسیتی در قوانین ایران در این سازمان چه بوده؟ هر کسی، یعنی هر سازمانی که در زمینه حقوق بشر یا حقوق زنان کار میکرد میتونست که قاضی یا قضاتی رو کاندیدا کنه. سازمان عدالت برای ایران تصمیم گرفت که آیت الله محسنی اژه‌ای و اکثریت قضات دیوان عالی کشور رو برای صدور رأی که راجبش صحبت کردیم کاندید کنه و خوشبختانه ما تونستیم که آرای بسیار زیادی از سراسر جهان جلب کنیم در موافقت با در واقع نامزدی ما و به همین دلیل بنده به نیابت از تمام کسانی که رأی داده بودن و همینطور به نیابت از سازمان عدالت برای ایران در مراسم اهدای این جایزه حاضر بودم و در واقع چماقی که به آقای محسنی اژه‌ای اهدا شد در این مراسم در حضور بسیاری از نمایندگان رسانه‌های بین‌المللی، در واقع من اونجا حضور داشتم به عنوان کسی که نامزد کرده بود ایشون رو برای این جایزه. بله خانم صدر، البته اینو خیلی کوتاه می‌پرسم، در واقع این اهدای جوایز اینجور نیستش که در این برنامه ها که خود اون فرد باید حضور داشته باشه تا به اصطلاح اون جایزه رو دریافت بکنه؟ قاعدتا همینطوره و ولی چون این جایزه در واقع موجب سرافکندگی کسی میشه که جایزه رو گرفته، چون چماق و در واقع نشون میده که اون یک عمل بسیار بسیار ناعادلانه انجام داده، من فکر میکنم که کسانی که برنده جایزه چماق میشن از جمله آقای محسن اژه‌ای تمایل به شرکت در این مراسم نداشته. بله، اما خانم صدر خیلی کوتاه در فرصتی که باقی مونده بفرمایید که فکر میکنید که چه تأثیری داره این اتفاقی که افتاده، انتخاب شدن آقای محسنی اژه‌ای به عنوان ضد زن ترین قاضی جهان؟
من فکر میکنم که اولین تاثیر اینه که یک بار دیگه موضوع تبعیض جنسیتی در ایران در عرصه بین المللی مطرح شد و دومین تاثیر اینه که یک قاعده هست در حقوق بین الملل بهش میگن نیمینگ اند شیمینگ، یعنی اینکه کسانی که در نقض حقوق بشر دخالت داشتن خطابشون کن و سرافکنده و خجالت زده شون کن و این جایزه و اعمالی مثل اون در واقع کارهایی که به طور سمبولیک این افراد رو سرافکنده و خجالت زده میکنه در عرصه بین المللی و باعث میشه که پاسخگو بشن نسبت به نقض حقوق بشری که انجام دادن. بله خیلی ممنون از توضیحات شما و حضورتون در برنامه خانم شادی صدر، حقوقدان و مدیر سازمان عدالت برای ایران. پایان برنامه این هفته زن امروز رسیدیم. تشکر میکنم از همراهیتون. منتظر ما باشید هفته آینده با یک برنامه دیگه. خدا نگهدار.